به نام خداوند بخشنده و مهربان پیامی دارم برای همه جوانان و برای همه کسایی که با اینترنت و فضای مجازی سر و کار دارن. پیام من اینه که مراقب گناهان جاریه باشید. امروز گناه کردن مثل آب خوردن راحت شده. مثلا شما یک موسیقی رو در داستانتون اشتراک گذاری میکنید، حداقل 100 نفر این داستان شما را تماشا میکنند و این موسیقی که گوش کردنش حرام هست از طریق شما به گوش 100 نفر میرسد. تصور بکنید اگر از این 100 نفری که داستان شما را دیدن فقط 10 نفر این موسیقی شما را اشتراک گذاری بکند چه میشود؟ در نهایت این موسیقی به گوش هزاران نفر میرسد. و حالا چه کسی باید بار سنگین این همه گناه را به دوش بکشد؟ همون کسی که از اول این موسیقی را اشتراک گذاری کرد. و اینطوری شما به گناه هزاران نفر شریک میشوید. به این میگن گناه جاریه. و گناه جاریه تمام نمیشود. اگر این موسیقی از داستان شما پاک شد فکر نکنید این گناه تمام شد. تا زمانی که مردم به موسیقی شما گوش دهد